با عرض سلام و وقت بخیر، با ویدیو جلسه هشتم در خدمت شما هستم. این بازی که من میخوام براتون بچینم، قبل از اینه که کاسپاروف قهرمان جهان بشه، کاسپاروف توی سال 1980، یعنی زمانی که حدوداً 20 سالش بوده و توی المپیاد جهانی با عنوان بازیکنی از تیم اتحاد جماهیر شوروی بازی کرده. اون زمان کشوری به اسم روسیه وجود نداشت و کشورهای مختلفی دور هم دیگه جمع شده بودن به اسم تیم اتحاد جماهیر شوروی، که کاسپاروف هم یکی از اعضای اون تیم بود. حریفش هم از کشور یوگسلاوی هستش به اسم استاد بزرگ ماریانوویچ. این یکی از بازی‌های مشهور کاسپاروفه و قبل از قهرمان جهان شدنش، که نشون میده کاسپاروف حتی قبل از اون هم چه شطرنج دینامیک و فعالی رو بازی می‌کرده و حریفانش رو چگونه به زانو در می‌آورده. همونطور که می‌بینید 5 سال بعد از این بازی کاسپاروف تونست آناتولی کارپوف رو شکست بده و قهرمان جهان بشه و بعد از اون از سال 1985 تا سال 2000 قهرمان بلا منازع شطرنج جهان بود و 15 سال بر تخت سلطنت قهرمانی جهان نشسته بود و شاید خیلی ها او رو به عنوان برترین شطرنج باز تاریخ میدونن. خود کاسپاروف در صحبت هایی که راجع به حمله کردن و بازی فعال میکنه اینه که میگه اگر میخائیل تال نبود و اگر بازی های اون نبود، شاید امثال من و فیشر هم حضور نداشتیم و بازی های ما هم به این سطح نمی رسید و ما از تال خیلی چیزها رو یاد گرفتیم. یاد گرفتیم که شطرنج فقط دو تا چهار تا نیست و توی بعضی وضعیت ها میشه این محاسبات رو به هم زد و با در دست گرفتن ابتکار عمل، با حمله کردن میشه قربانی داد، میشه ریسک کرد توی بازی، و با همین سبک شاید کاسپاروف تونست آناتولی کارپوف رو شکست بده. میتونید بعداً خودتون راجع به کاسپاروف بسیار مطالعه کنید، کتابای زیادی راجعش هست و شاید مشهورترین شطرنج‌باز او و بابی فیشر باشن و شاید الان بحث اصلی شطرنج‌بازا بین اینه که فیشر، کاسپاروف یا کارلسن کدوم یک از این سه تا برترین شطرنج‌باز تاریخ بودن و هر کدوم از اینها شاید حق این عنوان رو داشته باشن و هر کدوم از شطرنج‌بازها بالاخره یکی رو انتخاب میکنن. شما هم میتونید بعد از دیدن بازی‌های کاسپاروف، بعد از دیدن بازی‌های فیشر و بعد از دیدن بازی‌های کارلسن خودتون یکی رو انتخاب کنید. البته قهرمان‌های جهان دیگه‌ای هم وجود داره، ولی این سه نفر شاید به عنوان کاندیداهای اصلی برترین شطرنج‌باز تاریخ معرفی شدن. این بازی از لحاظ شروع بازیش زیاد به شروع بازیایی که شما بازی می‌کنین ربط نداره، ولی خب من کمی توضیح میدم که یاد بگیرین. کاسپاروف با D4 شروع می‌کنه این بازی رو، حریفش اسب F6 بازی می‌کنه. شروع بازی پیاده وزیر D4 دیگه، با شما اکثرا E4 بازی می‌کنین و این شروع بازی رو شاید کمتر بلد باشین. 3-4 سفید میاد مرکز رو کنترل میکنه. تمام شروع بازی ها بر کنترل مرکز تاکید دارن. E6 یکی از حرکت هایی که سیاه میتونه بازی کنه. ما در بازی که از فیشر چیدیم دیدیم سیاه میتونه G6 بازی کنه و سیستم های هندی شاه یا گرونفلد رو بازی کنه که شاید بعداً براتون توضیح بدم. اما سیستم E6 به سیستم دفاع های هندی مشهور استش و به سمت دفاع نیمزو هندی یا هندی وزیر کشیده میشه، که حالا در ادامه بازی مشخص میشه. اگر سفید اینجا از 3-3 بازی کنه و سیاه فیل به 4 بازی میکنه و این شروع بازی رو بهش میگن نیمزو هندی، که از استاد بزرگ نیمزوویچ هم گرفته شده. اما کاسپاروف تو این بازی از F3 میکنه و سیاه B6 میکنه. به این شروع بازی میگن هندی وزیر. اگر دقت کرده باشین دلیل داره اسم شروع بازی ها، ما این رو میگفتیم هندی شاه، یعنی فیل وقتی که از اینجا میاد روی قطر بزرگ، به اصطلاح بهش میگن فیل فیانچتو یا فیانکتو. در این ساختار مقابل شروع بازی D4-C4، البته هر جایی این رو بهش نمیگیم، بهش میگن هندی شاه. اما وقتی که در اینجا بعد از B6 این فیل وارد این قطر میشه، یعنی از جناح وزیر فیانچتو میشه، بهش میگن هندی وزیر. پس به خاطر اینکه اسامی هم یادتون بمونه این رو در نظر داشته باشید. سفید هم فیلش رو به قطر بزرگ میاره، جفتشون فیل رو به قطر بزرگ میارن و گسترش مهره هاشون رو کامل میکنن. این شروع بازی یه شروع بازی محکمیه برای سفید که بسیار هم طرفدار داره. در اینجا سفید حرکت‌های مختلفی داره و حرکت‌های مختلف اینجا بازی شده. مثلا پرطرفدارترین شاخه اینه که اسب رو بذاریم 3-3 و در این شروع بازی جنگ بر سر خونه E4. سفید مثلا بعدن میخواد وزیر 3-2 کنه به طرهای E4. سیاه هم گاهی اوقات مثلا همینجا اسب E4 رو بازی میکنه یا D5 میکنه و اجازه یک کنترل E4 رو به سفید نمیده. در هر صورت شروع بازی بسیار جذابی هستش و
گفتم ولی شما این شروع بازی ها رو احتمالا بازی نمیدونید. اما کاسپاروف در اینجا حرکت جالبی رو بازی میکنه، حرکتی که به هدف کسب ابتکار عمل هستش و به هدف کسب حمله. D5 حرکت جالب، حرکت جالب در شرط حرکتیه که نه حالا حرکت خوبیه نه حرکت بدیه، حرکت معمولیه ولی یکم با معمولی فرق داره، یکم اوضاع رو پیچیده میکنه، یا حرکت ساده نیست. مثلا اینجا از 3 حرکت ساده یه هیچ علامتی نداره، ولی D5 که با یه قربانی پیاده است و خارج از عرف حرکت، خارج از معموله، به حرکت جالب تعبیر میشه. خب سیاه اگر پیاده رو نزنه، فرض کنیم مثلا چیکار کنه، مثلا D6 کنه، سفید مرکز رو با قدرت در اختیار میگیره، بعدن E4 هم خواهد کرد و کلن فضا و عملکرد رو از مهره های سیاه میگیره. پس سیاه اینجا تقریبا انتخابی نداره غیر از اینکه پیاده رو بزنه. خب کاسپاروف چرا این پیاده رو قربانی داد به نظرتون؟ اگه اینجا 3 در D5 بزنه که سیاه مثلا خیلی ساده میتونه با فیل بزنه، حالا یه تمپم بگیرین فیل رو برمیگرده، یه پیاده کامل گرفته و الان سیاه در جناح وزیر 4-2 پیاده داره و این بازی رو میبره سیاه. پس هدف این نیست. اینجا حرکتی که بازی میکنه کاسپاروف حرکت با علامت اسب H4 هستش و پیاده D5 رو اینجا آچمز میکنه و الان فیل G2 فیل مهاجمه، فیل B7 فیل مدافع. وقتی مهره های ما حالت تهاجمی میگیرن و مهره های حریف حالت تدافعی میگیرن، یعنی ما ابتکار عمل و حمله رو در دست داریم. اینجا سیاه تقریبا مجبوره که 3-6 رو بازی کنه که پیاده رو نگه داره. اگه 3-6 نکنه و فرض کنیم مثلا D6 رو بازی کنه، سفید باز هم پیاده رو میگیره، پیاده خودش رو پس گرفت، از 3-3 حرکت بعدی E4 از F5 و سفید کل سفر رو در اختیار میگیره و این فیل B7 این فیل E7 و مهره های سیاه جایی برای نفس کشیدن نداره. پس سیاه حتما باید 3-6 رو بازی کنه که پیاده ای حداقل جلو باشه در ازای این برتری سفید. خب اینجا سیاه دیگه تصمیم داره بزنه، ما باید بزنیم، چون اگه مثلا از 3-3 کنیم سیاه میتونه این رو بزنه و بعد یه D5 هم بازی میکنه در ادامه و سیاه 2 پیاده جلو میفته. سفید میزنه، سیاه هم تقریبا مجبوره که با اسب بزنه، چون اگر با پیاده بزنه ساده ترین حرکت از 3-3 ما بعدن میتونیم پیاده رو احتمالا بگیریم، اسبمون اول شاید بیایم F5 و اوضاع اسفناک فیل B7 هم وجود داره و بعد از اینکه این پیاده رو بگیریم این پیاده میشه پیاده عقب افتاده، پیاده ای که حمایت نمیشه و هیچ کدوم از همدستاش هم کنارش نیستن. ولی ماریانوویچ از در D5 میزنه، سفید اسبش رو وارد عرض پنجم و جبهه دشمن میکنه. این اسب وقتی به عرض پنجم برسه، یعنی وارد قلمروی حریف بشه، خیلی مهره قوی میشه، به خصوص اگه حریف نتونه این رو برداره. این وضعیت سیاه حرکت های مختلفی داره ولی ساده نیست بازی کردنش. مثلا اگه فیل F6 کنه ما میتونیم با اسب D6 خیلی ساده برتری بگیریم، شاید حرکت های دیگه هم باشه. اینجا حرکت درست تقریبا شاید همین حرکتی هستش که سیاه انجام داده، از 3-7 با ایده این که بعدن D5 رو بازی کنیم. در بازی که بین پولوگایفسکی و کورچنوی بازی شده، دوتا از اساتید بزرگ و نامدار تاریخ شطرنج، کورچنوی که تا آخرین روزهای عمرش تا 80 خورده ای سالگی شطرنج بازی میکرد و استاد بزرگ بسیار نیرومندی بود، اینجا فیل C5 بازی کرده که حرکت خوبی نیست. سفید بسیار ساده برتری رو گرفته، E4 از B7. اینجا میتونه یه تم تاکتیکی برای شما باشه، یه سوال تاکتیکی و اولین تست شما در این مسئله. اینجا اگه سفید باشین چگونه ادامه میدین و بازی رو چجوری ادامه میدین؟ یکم فکر کنیم، 5 دقیقه فکر کنیم اینجا سفید چجوری برتری بگیره. پولوگایفسکی اینجا حرکت فوق‌العاده از در G7 با علامت، شاه در G7، B4 و سفید سوارش رو پس میگیره. و چه سواری رو هم پس میگیره؟ بعدن که این فیل مثلا از بازی خارج بشه، یک فیل سفید در قطر بزرگ خواهد گذاشت و وزیرش رو هم جلوی فیلش و یک به اصطلاح انگلیسی ها یک باتری خلق خواهد کرد و این نیروی وزیر و فیل تقریبا کار سیاه رو تموم میکنه. پس کورچنوی تو این بازی خیلی سریع باخته، فیل 3-5 اینجا به درد نمیخوره، از 3-7 بهتره، سیاه ایده D5 رو داره، سفید میذاره که D5 کنه، از 3-3 اینجا مثلا من میخوام نشونتون بدم که سفید چه ابتکار عملی توی این بازی داره و چگونه این ابتکار عملش
به نتیجه میرسه. مثلا در یه بازی بین سوشنیکوف، باز هم استاد بزرگ بسیار نامداری، با بازیکن سیاه پلاتنوف سیاه دشیش کرده، سفید فیل F4، حمله به ضعف از B8، وزیر D2، و نگاه کنید که مورای سیاه چقدر اوضاعشون بده، رخ A1، و سیاه در نهایت مجبور به E4 میشه و مجبور به D5 میشه و شاید سفید اون وقت بتونه E4 کنه و سفید برتری گرفته، سوشنیکوف این بازی رو برده. اما دفاع درست سیاه، شاید چیزی که کارپوف بعدن بازی کرده و شاید ایده ای که کارپوف برای دفاع از این پوزیشن پیدا کرده، تو این بازی ماریانویچ D5 کرده. اول اینو بگم، دفاع درست‌تر و شاید بازی بهتر، البته D5 هم درسته، از E8 کارپوف با تیمان سال 1983، یعنی 3 سال بعد از این بازی، فیل F4، سفید این فیلش رو هم گسترش میده، اسب A6، وزیر D2، D5، E4، سفید به دنبال گرفتن برتری هستش. اینجا اگه E4 رو بزنه وزیر در D8، فکر کنم سفید برتری فوق‌العاده‌ای میگیره. اینجا حداقل همون از سر E4 برتری زیادی به سفید میده، با وجود اینکه وزیر هم عوض شده سفید خیلی وضعش بهتره. کارپوف از S7 کرده، رخ A1، فیل F6، ای در D5، از سر D5. کارپوف تصمیم گرفته تو این بازی پیاده رو پس بده به این صورت، ولی بازی رو به تعادل برسونه و در نهایت این بازی رو کارپوف تونسته با مهره سیاه مساوی کنه مقابل یان تیمان که اون هم استاد بزرگ بسیار نامدار انگلیسی هستش. اما در این بازی ماریانوویچ D5 رو بازی میکنه و کاسپاروف E4 میاد، حمله به D5. اینجا سیاه انتخابای زیادی نداره. اگه ده در E4 بزنه توی اون لاین قبلی هم، یعنی اینجایی که گفتم وزیر در D8، شاید بازم قوی ترین ادامه از در E4ه، چون سیاه وزیر در D2 نداره. از در E7 میزنیم و حرکت بینابینی داریم. اینجا هم به همین صورته، یعنی اگر بعد از E4 من یه بار دیگه بیام D5 E4، این بازی اصلیه. اگر سیاه ده در E4 بزنه ما باز هم از در E4 میزنیم، مجله برای تعویض وزیرها نداریم و اینجا سیاه نمیتونه تعویض وزیر کنه، چون ما حرکت بینابینی از در E7 رو داریم و بعد وزیر رو میگیریم. اگر هم تعویض نکنه ما خیلی خوشحال میشیم، حرکت بعدی وزیر رو میذاریم G4 و ما تحویل میدیم. سیاه فیل F6 کرده. این شروع بازی قبلا هم بازی شده، مثلا سفید اینجا وزیر G4 کرده بازی مساوی شده. فیل F4 هم حرکت جالبیه، ولی اینجا کاسپاروف توی این بازی حرکت بهتری انجام میده و میزنه توی پیاده D5 که حرکت خیلی بهتری هستش. اگر سیاه با اسب میزه، سفید خیلی ساده میتونست پیادهش رو پس بگیره با اوضاع بهتر، مثلا با این اوضاع اسب B3 و اسب در D5. اسب میشینه توی خونه D5 و سفید برتری داره توی این وضعیت قطعا و سیاه زجر خواهد کشید توی این بازی. پس سیاه با پیاده زده. خب ببینید این بازی، حالا شاید شما بگید کاسپاروف سطح این بازی خیلی بالاست و شاید نشه ازش ما زیاد چیزی یاد بگیم، ولی این بازی بازی ساده ایه، یعنی با وجود اینکه کاسپاروف و بالاخره یکی از برترین های تاریخ شطرنج جهان بوده، ولی حرکات بسیار سختی نیستن. شما زمانی که بدونید اصول حمله چیه، اون وقت میتونید حتی مثل کاسپاروف بازی کنید و فکر کنید. اینجا خودتون میتونید هر حرکت هم بشین فکر کنید، ولی حمله کردن غیر معمول بازی کردن نیست. حمله کردن یعنی اصولی حمله کردن. اینجا سفید خب فعلا اسبش توی حمله است، این فیلش بسیار عالیه، اسب سرسش هم که داره فشار میاره، آخرین سوارش رو به فعالترین خونه گسترش میده، فیل F4، و نیم نگاهی هم به پیاده D5 داره که شاید سفید بعدن زد توی C7 و از در D5 زد. سیاه خب اسب A6 میکنه، چون میخواد اگه فیل در C7 خور با اسب پس بگیره و D5 رو دفاع کنه. ولی همین الان نگاه کنید، اسب A6 کلن 4 تا خونه رو کنترل میکنه که این 4 تا خونه غیر از C7 هیچ اهمیتی تو این بازی ندارن و مهره های سیاه فعالیتشون خیلی محدود شده و این نشون دهنده ابتکار عمله. شما توی بازیتون اگه میخواین بدونین ابتکار عمل لسه کیه، فقط به همین نکته توجه کنید که مورای کی نفس کشیدنشون راحت تره و راحت تر میتونن بازی کنن. خب باز هم چگونه کاسپاروف اینجا فکر کرده و چگونه ادامه داده؟ به جای اینکه حرکت های مثلا بخواد خیلی سریع نتیجه بگیره از D6 کنه که احتمالاً با فیل C6 جواب داده میشه، یا فیل D6 کنه که با رخ E8 به سادگی جواب داده میشه، این حرکت ها زود هنگامن. ما باید برای حمله کردن اول تدارکات حمله رو بچینیم، همونطور که شما توی جنگ ها، توی فیلم ها، توی همه جا میبینید
حتی توی ورزش‌های دیگه شما باید اول تدارک حمله چیدن رو ببینید و مهره‌هاتون رو وارد حمله کنید. اینجا سفید می‌بینین رخ F1ش فعلا بیکار است. این رو هم میاره توی E1 که بعداً از ستون باز ای استفاده کنه. ما یکی از فاکتورهایی که توی برتری وضعیت داریم ستون و قطرهای بازه. میگن ستون دست کیه، قطر دست کیه. الان معلومه که ستون و قطر دست کیه توی این بازی دیگه، فقط یه قطر دست سیاهه و سفید خیلی بهتر از این موضوع. پس شما این رو یاد بگیرین از این بازی که اگه میخواین حمله کنید بعضی وقتا باید تدارک حمله بچینید و به اصطلاح توپخانه‌تون رو مجهز کنید، اول مهره‌هاتون رو، اول اسلحه‌هاتون رو پر کنید، اول شمشیرتون رو تیز کنید، اول مهره‌هاتون رو وارد حمله کنید، بعد حمله رو شروع کنید و زود هنگام نباشه. اینجا این وضعیت امروزه هم بازی میشه. مثلا اینجا سیاه حرکت بدی بازی میکنه، آقای ماریانوویچ حرکت وزیر D7 رو بازی میکنه که ظاهرا حرکت خوبیه، میگه میشینم به این اسب، ارتباط بین دو تا رو خواهم برقرار میکنم و شروع بازی برای من تموم میشه. ولی این حرکت همونطور که میبینیم بعدن اگه خوبی نیست. حرکت های خوب اینجا یکیش از 3-5 و شاید دیگه یاد گرفته باشه اینجا سفید باید چجوری ادامه بده. کدوم مهره سفید بیکار است توی بازی؟ رخ A1. این رخ رو هم بیاریم، این یکی ستون رو هم بگیریم، یه جایی به دردمون میخوره. شاید بعدن مثلا زدیم توی 3-7 با وزیر زد به 4 کردیم و سیاه خیلی میتونه زجر بکشه. اینجا ما تهدیدهامون رو حفظ میکنیم و فورا اجرا نمیکنیم و مهرهامون الان دیگه همه مهره های سفید واقعا خوبن، فقط یه وزیره که توی فرصت مناسب احتمالاً وارد جناح شاه میشه. اما حرکتی که فکر کنم امروزه توی این وضعیت بازی میشه و حرکتی هستش که شاید برای سیاه بهتره، حرکت هوشمندانه فیل C8 که میخواد این اسب رو به هر زوری که هست از این خونه F5 برداره، چون این اسب داره خیلی خونه ها رو پوشش میده، خونه های بسیار مهمی، میخواد تکلیفش رو روشن کنه. مهم نیست براش پیاده رو پس بده سیاه، اصلا مهم نیست پیاده رو پس میده، فقط این که بتونه این اسب رو از بازی برداره، که این خودش داستان مفصلی داره، ما نمیخوایم وارد بشیم. ولی اصول دفاع اینه که بریم مهره قوی حریف رو توی حمله پیدا کنیم و اون رو از بین ببریم و فیل C8 احتمالاً بهترین حرکته. اما وزیر D7 شما اینجا چگونه ادامه میدین؟ دومین تست شما اینجا دیگه ما باید شروع کنیم کم کم دیگه حمله کنیم به حریفمون. مقدماتش رو فراهم کردیم و کم کم شروع کنیم به حمله کردن. فکر کنید چند دقیقه و بعد ادامه ویدیو رو ببینید. خب شاید خیلی از شماها وزیر G4 رو دیده باشین و فکر کرده باشین خب من الان حریفم حواسش نباشه، خدای نکرده از دو جا دارم کیش میدم و بازیو میبرم. ولی شما به خاطر اینکه بتونید مهاجم قدرتمندی باشین باید مدافع خوبی هم باشین توی شطرنج. وقتی وزیر G4 رو برای خودتون پیدا میکنید باید از خودتون سوال کنید که حریفم چیکار میکنه. شما تو این بازی بازیکن سیاه 2505 ریتینگش بوده، یعنی از همه من و شما ریتینگش بیشتر بوده و قطعا حرکتی مثل وزیر G4 رو از قلم نمیندازه. اینجا سیاه خیلی حرکت ساده‌ای داره، میتونید فکر کنید که یکم دفاعتون بهتر بشه. سیاه چگونه تهدیدهای سفید رو کاملا خونسا میکنه؟ بله حرکت بسیار نیرومند فیل C8، آفرین به اونایی که پیدا کردن. وزیر رو دفاع میکنه و دیگه هیچی هم برای سفید باقی نمیمونه. جالبه حتی اگه اسب B7 کیش بدیم فیل دری حبس چندان جالب نیست، چون با وزیر میزنه توی D7 و بعد با رخ میزنه توی E7 و سفید برتری میگیره. ولی سیاه وزیر دری حبس میزنه و شما شوکه میشی، فیل C8 میاد روی وزیر G4 و بازیو میبازی. اگر هم اسب B7 کیش ندی سفید دیگه داره میزنه اسب F5 تو مثلا. شاید بهترین راه این باشه که فیل H3 کنیم، تعویض میکنه احتمالاً سیاه، حالا نمیوازه سیاه دیگه این بازی رو. پس وزیر G4 بهترین حرکت نیست چون سیاه فیل C8 داره. شما باید اینگونه قوی بشید توی شطرنج که پیش بینی کنید حریفتون چیکار میکنه. کاسپاروف حرکت فوق العاده فیل H3 رو بازی میکنه، به جای اینکه بذاره فیل حریف بیاد اسب سفید رو آچ مس کنه، خودش میاد تهدید حمله برخاست رو روی وزیر سیاه ایجاد میکنه. اسب H6 و اسب B7 کیش تهدیدهای فوق‌العاده خطرناکی هستن. این بازی رو خیلی ها بررسی کردن. اینجا ماریانوویچ حرکت طبیعی شاه 6 رو بازی میکنه که از زیر خط کیش اسب سفید بیرون بیاد، ولی حرکت خوبی نیست. اینجا حرکتی که سیاه باید بازی میکرد و تنها حرکتی که این بازی رو از دست نمیداد حرکت بسیار سختی هست. شاید فقط معدود افرادی توی شطرنج دنیا بتونن این حرکت رو پیدا بکنن
چون واقعا درک بالایی از شطرنج میخواد. حرکت بد دیگه که میتونه وجود داشته باشه اینجا وزیر سه شیشه، چون سفید از سه چار میکنه، اول رخ سه یک ببخشیم خیلی ساده اضافه میکنیم به صفحه، از سه پنج، از سه چار هم خوبه، اما فیلی پنج حرکت بسیار نیرومند که اگه بزنه وزیرش رو تقدیم ما خواهد کرد، خواه اگه نزنه چی؟ اون وقت این وزیر به زیبایی هرز تمامتر گیر میکنه، هیچ جایی نداره بره وزیر سیاه، و اگرم این کارها رو نکنه سفید بازم از ده چار تهدیدشه، بازم خیلی حرکت ها تهدید سفیده، یه جاهایی میخواد فیل در F6 بزنه، میخواد وزیر جه چار کنه. اوضاع سیاه بسیار بده، اینجا هم بعد رخ سه یک سیاه کاری نمیتونه انجام بده، چون انواع و اقسام برخواست ها رو این اسب میتونه داشته باشه، فیل در سه سم بزنه، هم رخ در سه سه داریم، هم اسب B7 وزیرش رو برداریم، وزیرش جای دیگه هم نداره بره. اگرم اسب E6 بازی کنه اینجا، شاید ساده ترین برد سفید از D4 باشه، شاید حرکت های دیگه هم ببره اینجا، ولی از D4 خیلی قویه، ولی خب فکر کنم مثل بازی هم سفید میتونه ادامه بده، یعنی مجبور نیستیم که از D4 بازی کنیم اینجا، چون از D4 من حواسم نبود فیل در D4 رو میتونه بزنه، و مگه بزنیم با اسب میزنه فیل در D4، تازه میبازیم اینجا، و البته G2 که نریم خیلی بهتره، چون بعدن اون رو هم میدیم، یه تفاوت سفید عقب میفته توی بازی. حواسم به فیل در D4 نبود، پس از D4 خوب نیست، اما حرکت بسیار نیرومندی داره که توی بازی هم همونه، یعنی بعد شاه H8 هم اینجا سیاه شاه H8 کرده، سفید همون کارو کرده که میریم میبینیم، از B6 هم همون کارو میگه، اما حرکت نیرومند سیاه در این وضعیت که وضعیت رو دفاع میکرد و سیاه بازنده نمیشد، حرکت با دو علامت تحسین وزیر D8. سیاه باید اعتراف کنه که من اشتباه کردم و برمیگردم سر جای خودم و بازم میخوام فیل C8 کنم، بازم میخوام از B6 کنم، این پوزیشن دفاع کنم. خب این جور حرکت و این بازگشت و اینا فقط از بازیکن‌های سطح اول دنیا شاید بر بیاد، اونا هم خیلی وقتا نمیتونن، مگه اینکه بهشون بگی حالا مثلا بشین پیدا کن، شاید بازیکنی مثل کارپوف میتونست اینو پیدا کنه، چون توی این موارد خیلی قوی بود. وزیر دهش میکرد، سفید بازم برتری داشت، ولی خب برتری سفید خیلی کم بود. اما بریم سراغ بازی. شاید چشت چه جوری حمله میکنید؟ فکر کنید باید با الان شما مهراتون رو بیرون آوردین، رختون این سه تا توی جناح شاه دارن عمل میکنن، این یکی هم توی جناح شاهه، این چهار تا دارن حمله میکنن، شما مقصدتون جناح شاهه، یه کاری کنید مهره هاتون برن جناح شاه و حمله کنید به جناح شاه دشمنتون. خب اگه فکر کردیم به اندازه کافی، سفید اینجا حرکت فوق العاده از B4 رو بازی میکنه و از جایگاه بد وزیر D7 استفاده میکنه، به همین دلیل بود که وزیر D8 رو باید بازی میکرد سیاه، که این اسب B4 وجود نداشته باشه، چون الان دیگه نشستیم به فیل F6، اینو که نمیتونه به ما بده، مثلا اگه این فیل رو بده خیلی سریع مات خواهد شد توی جناح شاه، با فیل H6 با وزیر H5 با خیلی از حرکت ها کار سیاه تموم میشه، پس سیاه مجبوره که فیلش رو برداره، فیل رو میزنه توی پیاده، سیاه یه پیاده دیگه جلو میفته. الان چه جوری ادامه میدین؟ آیا رخ B1 میکنین یا نه حرکت قوی تری مد نظرتونه؟ آیا سفید میتونه بی خیال رخ A1ش بشه و حمله رو ادامه بده؟ بله، سفید بی خیال میشه از G5 و میبره سمت شاه. نگاه کنید حالا این شاه بیچاره توسط دو تا اسب کاملا محاصره شده و یه وزیر بیاد توی H5 دیگه این شاه باید فاتحش رو بخونه. دقت کنید، کاسپاروف میگه وقتی مهره ها رو میشمرید توی شطرنج، وقتی که توی بازی حمله ای شده، وقتی شاه طرف توی حمله است و بازی به یکی داره حمله میکنه، همه مهره ها رو نشمرید، بیایید مهره هایی که مهاجمن و مهره هایی که مدافعن رو بشمرید. خب بیایید ما هم بشمریم. سفید 1 2 3 4 5، وزیر به زودی به حمله خواهد پیوست، 6 مهره مهاجم داره. سیاه چند تا مهره داره؟ فیل B2 دفاع میکنه از خط G7، این سه تا پیاده دفاع میکنه، این سه تا خود رخ هم دفاع میکنه، یعنی سیاه الان 5 تا مدافع داره، سفید 6 تا مهاجم، بعضی ها حتی شاه رو هم مدافع میدونن،
میگن خود شاه هم از خودش دفاع میکنه. الان میتونیم بگیم 6 به 6، ولی خب این 6 کجا و آن 6 کجا؟ یعنی سفید 6 تا مهره ایش که حمله میکنن فوق العاده نیرومندن، یعنی بشمریدشون مهره ها رو، فقط وزیر سفید رخ و فیل و پیاده هاشو جبران میکنه دیگه، بقیه مهره های سفید اضافی هن. یعنی این طرف مهره های سیاه هیچ کاری تو این بازی نمیکنه، چون بازی این ور صفحه است. شما نمیتونید مثلا فرض کنید یه بازی فوتبال، تیم مهاجم 7 تا مهاجم داری، شما 3 تا مدافع داری، خب میان گل میزنن. حالا یه 7 تا بازیکن اون طرف توی حملت موندن به هیچ دردت نمیخوره این ور. اینجا هم همینه، یا وقتی مهره ها توی جناح وزیر هستن هیچ کمکی به جناح شاه نمیتونن انجام بدن. خب سیاه وزیر 3-6 کرده به این هدف که یکی اینکه اگه یه زمانی در جایی تونست دچار کنه این خط رو باز کنه، یه امیدی داشته باشه اینم بخواد حمله ای رو اینجا تدارک ببینه، و یکی دیگه‌ش هم اینه که میخواد وزیرش رو ترانسفر کنه، انتقال بده به جناح شاه و دفاع کنه. مثلا وزیر 5 رو وزیر 6 میکنه و حملتون ناقص میکنه. خب سفید چگونه دیگه اینجا برین این که حملتون رو جواب بگیرین دیگه اینجا فرصت این که به اصطلاح مهره بیاریم و اینا دیگه لازم نداریم، با همینا الان میتونیم کارو تموم کنین. سفید شروع رو میبره، در حداقل 5 دقیقه بشین فکر کنین و اینکه اینجا سفید چگونه این بازی رو میبره و بعد جواب رو نگاه کنین. خب شاید حرکت‌های زیادی باشه اینجا، اما کاسپارو بهترین رو انتخاب می‌کنه. از سر چپ یه مهاجم می‌زنه تو سر یه مدافع. اینجوری حساب کنید، اینجوری نگید که من اسبو می‌زنم توی پیاده. توی حمله اینجوریه، یه مهاجم یه مدافع بسیار نیرومند رو از سر راه برمی‌داره. توی بازی از سر چپ البته نزده، من اشتباه کردم، از سر چپ هم می‌بره اینجا، اسبی هفت کرده کاسپارو، چون اگه شادر چپ بزنه وزیر کیش اسبی هفت. من اینو دیدم، حالا چی دیده که از سر چپ نزده کاسپاروف، نمیدونم، میبره از سر چپ قطعا این بازی رو میبره، ولی اس پی 7 رو اول بازی کرده، اول نشسته به وزیر که وزیر جای خاصی نداره، وزیر اف 6 گرفته، الان زده توی چپ و میگم با یه مهاجم میزنه تو سر یه مدافع. وزیر د 4 نمیتونست بزنه چون وزیر اچ پی مات میکرد. وزیر د 4 الان به نظر شما ما تعویض وزیر میکنیم؟ مثلا بعضی اینجا شاید زیاد خوشحال میشن، میگه تفاوت میتونم بگیرم. اصلا آقا تفاوت هم بگیری، شما الان میتونی مات کنی، این وزیر بره اچ 5 سیاه مات میشه، فورا به دنبال برتری مهره نباشین وقتی میتونی مات کنی. جه 6 وزیر آش 4 یه اسب میخواد برخواست بده و بازی رو تموم کنه. اینجا سیاه خواسته که به اصطلاح بیهوده از دنیا نره و یه رخ رو بزنه، حداقل یکی از این سوارها رو بزنه. نگاه کنید مهره های سفید را واقعا فوق‌العاده هستن و سفید با اسب 6 بازی رو میتونست تموم کنه. تسلیم شده سیاه، لذت مات رو به کاسپاروف نداده. وزیر 6 بنظرم اگه حریفتون میتونست ماتتون کنه، مثلا دیدین در یکی دو حرکت ماتین، ادامه بدین که حریفتون مات رو روی صفحه اجرا کنه که زیباییش به دل حریفتون بچینه. این یکی از کارهایی که بعضی بازیکن‌ها انجام میدن. خب این بازی رو دیدیم، از اول کلا 22 سه حرکت بود، تونست یه استاد بزرگ رو از پا در بیاره. بازی از د 5 شروع شد برای ما، یه پیاده قربانی دادیم، ابتکار عمل رو گرفتیم، خط و خطوط رو باز کردیم، اسب رو آوردیم توی عرض پنجم، بردیم سمت شاه حریف، مرکز رو خواستیم باز کنیم اینجا و مهره هامون رو انتقال بدیم. جا گفتیم کاسپاروف اول تعویض کرد فیل اف 4 و آوردن مهره ها توی حمله بسیار مهمه. این کار همینجوری حمله نکنیم، همینجوری نریم قربانی بدیم، مهره بعدی وارد حمله میشه. اینجا سیاه باید فیل 3 8 میکرد و وزیر ده 7 کرد، فیل 8 3 فوق العاده. اینجا سیاه باید خیلی قوی میبود و وزیر ده 8 میکرد، ولی پیدا نکرد، شاه چش کرد. سفید اسب دیگش رو آورد توی جناح شاه سیاه، رفت روی شاه، 6 تا مهاجم روی شاه بی گناه. و اینجا اگه اسب 6 هم کنه سیاه، اینو نگفتم، سفید اسب 6 میکنه بازی رو میبره. تهدیدها بسیار زیادن، وزیر اچ 5، استر 6، استر اف 7، استر ب 7، فیل در 6، رخ در 6، همه چیز تهدید اینجا و سیاه میبازه. وزیر 3-2 اصلا یکی از تهدیدهای دیگه وزیر 3-2 هستش. وزیر 3-6 هم که وزیر 3-6 کرد توی بازی های ماریانوویچ، اسب 7، وزیر F6 از سرش هفت دیگه به صورت
ترکیبی بازی رو برد و وزیر رو عوض نکرد و آخر سر هم که اینجوری مات کرد. خب امیدوارم از دیدن این بازی لذت برده باشیم. من این بازی رو خودم خیلی زیاد دیدم توی تاریخ شطرنجم و هر بار هم ازش لذت بردم. میتونید پیاده قربانی بدید اگر حمله ای کسب میکنید و مهراتون فعالتر میشه توی شطرنج. اصول حمله کردن رو امروز یکم یاد گرفتیم، با کاسپاروف و نحوه شطرنج بازی کردنش آشنا شدیم و حالا شاید بعداً باز هم ادامه بدیم. امیدوارم که حالتون خوب باشه، مواظب سلامتیتون باشین و فقط و فقط بشین شطرنج بازی کنید این ایام که ان شاءالله یه روزی بتونین مثل کاسپاروف بازی کنه بسیار خوبی بشین. خسته نباشین، خداحافظ.